درست آقا پدرم بره موچگی مثل شمره ولی وقتی چشمش آبر بود حتی پدرم میری مو صحنه هم قدر چی چیزی که بهتر بی سیم بهتر سیم بهتر بی یکم حیا که خودم فکر نیست اگر حیایی بهتر نیچیدم خیران خفت شدم فهمیسی خفت شدم بی خفت بی مثلا مخمه باید رفتم برای باید داخل زندان تا اعتراف نکنی زینب این بچه داخل زندان به دنیا بیا 10 سالش هم سلام سلام آقای خوبی؟ سلامت ارشاد آقای من خانه جو بتونم به تا پنج هم پشتو؟ آقای چی خبر؟ سلامتی سلامت سلامتی کامو پنج آقا علی میخواست من با برنده داشته بون مثلا هم از اینم از خواهی که من برنده با قبلا خیلی گفتم بازم میگم با قبلا واقعا خیلی به کارخون پشیمونم من خیلی داخل جاغالی جرما وقت ازت نکنیم آقای بهتر جرما ازت نکنیم ما قبلا گفتم الان میگم ما وقتی که پدرم بعد 15 رو بعد خود تو خودی خیلی میگذشت فکر کنم خندید چون واقعا خیلی اضافهش داد مشاهدی مش خیلی ناراحت بیام عصبانی بیام کنترل خمده اصلا ای کار چرنم تبریز اینه من نچرنم تست معمول نجس هم پیشنهاد خوبی تستم ما گفتم ای زن گوشی میدنی خود باید که باید ای تستم مثلا مگم مخفیانه پدرم آزار کنم بروی بگید کار چه شد حالا هم با بیننده هم از خواهی کنم هم با زینب تو با آخر ناراحت تو کنم خواه زینب نمه منه گذشت کده نه طوری اینو نیست ارزش نه درست آقا پدرم بره موچگی مثل شمره ولی وقتی چشمش آبر بود حتی پدرم میری مو صحنه هم نتونم کت تخمه مثلا تخمه این کنترل کنم با بخشی ها بترس آخه این بخشی من بخاطر اون رفتاره حق داشتی هم ولی میگم ده تشار نبود باش یه تیچار نمیده بکن تشار زنه زی ها هل برای نمید ها ارشاد ها دادا بیا ها سکو زين عم يجاوب بي چی سفره چی الان خاصی بگو روزی پیش اومه بیمارستان گفتی صحت بارستان بی بله خب فقط نگفتی چی ولد کن نگفتی همچی ویدیو شون ولی بیننده پیام بان داخل واتساپ هم با خون در ارتباط شما هم مدام شون و هم گفتم که اسماعیل رو تو گفت الان هم کار نه کار اسماعیل نه فقط یه بارده میخوام از زیر بود یا تو باش رفت آمد و شد اما روز هستن ما بی از زیرو میخوام فقط راضی بی که چه چردی مرخصی اینو و چی جرفتی نجرفتی و ما هم این سرفله به دیوار تین ایگی خمیتنا ای دیوار را فکر کنم مثلا دیوار صفی کنیم نزد تو مثلا به تستوایی خب من اولش گفتم ولی که من دست جمع مجیم و ایترام درستش کنی خونه نه با این سابقه کارجنی میتونم
جس کنم مثلا اصلا جس کاری کنم خواستای کن الان بس میگینه چه سن روز به خاطر این حرف لو این جلوه بیازی رو تم از این به بعد تا چیز نه چه مثلا که خود نیری یا مثلا نومی و مپرس نکنی بگی خب میخوام حرف بردین باور کنی او چیزی هم چه تو چشم خود دیری او چیزی به نظرت من اصلا داخل حیات نبینیم بیننده فرستار سینتی میکنم داخل حیات نبینیم داشتن حیات تمیز شدی حتی بریزه هم خواهم میگیم بالاخره پیش هم بینیم بینیم بیام میرو خصوصا الان همه خصومت دیدیم چنان با هم خوبیم از این به بعد فقط خواهشی چه باید دارم یه چی چه باید گوشتی خرید قبل از این چه بیای بامت زد کنی اول با بیا تا توضیح برام سید چه زنات نی واسه بعد رفتاری درام من وقت خواهش کنم فیلم کاری تو فیلم کاری فقط یه هیچ بدر تبسم او سیاتار پشیمونی معمیه چه سال مو سیاتار دیگه خب پشیمونی هم میگیم به تمام این چقدر این چقدر کار جندی کار چه خصوصا یعنی الان دوباره خیلی بسش شروع میخوام شروع کنم اصلا نه دارم فکرش کنم اصلا بانی بود تا هی بیاد میش هی اصلا یاد میاره پدر میاد میاره خب نه همین الان این سوشال میدیا بخوام اما آشتی شده بخوام وضعیت نسید روشن کنم نه چه مثلا هی سیل میکنی هی برای میفچ خوب مثلا اون روز من بیسیته این میخوام رفتار کنم نمیسی چه صفر نشانش بگو اصلا خیلی افتضاح دیوارش کور بعد بی خب بعد بهتر از می روشن‌تر یکی الان چند دیپین دوری سیلت به جت میرسه ویده برسه به استان میرسه گفتم اصلا یا مفتی راست کنم سیپور اصلا داره بود اصلا مغز کرده اگه با خوب بود این بخش داره تم پدرت مغزت بلد پدر می اصلا چکارت می اصلا چکارت اصلا مو شاید سخت به دادم رسید کشرا اما شاید چه ارزه نمیشه به استن میجرمو سیکو انظور هیچ شروع شد اما اصلا نگوتون با اصلا صحبت می‌کردن بچه زنی من تو با صحبت کردیم یعنی چیکار با صحبت کردن ها خب با صحبت کردن خون زنی عزیزم حسن وقتی که چه یه سنه دارن حسن تو فهمت می‌زنی تو فهمت رفتی خش جرفتی گفتی حد از زینبی لا یارت من فراموشی جرفته بی فراموشی جرفته بی او کاران بتون خوش بود سیزانی هستی سون کنم والا گوسته مردم خب را او بیاد تا اتسان راست باش باید بسته ادامه بره اجاب بخیر ادامه بی سکو نشان من از رو بیننده هم رو تیگم فقط بخاطر بسن بیشتر بخشیم خب خواستم بوری دیدی چه بچه مال منی خب من بخاطر بسن بیشتر بخشیم نخواستم مثلا پدر بالا سرش نبود صوت اطلاع بسنم یه چی بزنم سرش ما یه پیامبری بیچی که بدون انا وجود من نام پیامبر عیسی بینو موسی نام چی یه خیلی نگو پیامبری که بدون انا وجود من عزیزم من میگم بخاطر بچم بی بچه چات دارم تو ها نبخشیم یه بگه بتمون میشه اسم بخاطر بچم و بیچه نبخشیم حلا شد امیدوارم پشیمون نکنی سفت ایگم تو باید سن الان 22 سال نه 23 سال خب 23 سال الان سه خبرتر بره با حرف زنم من اوکی خب دوست نمی کاش مثلا 30 سالت بری بخواب این دادن سبری که واسه درش بالا داشته بری دونستی؟ بچکنی هر سن که بالاتر بود بیشتر درس دادن بچکنی درچ من بس سنی عزیزم با عادی چی مانده طبعا نه مبالغه یاش بچکنی بس سنی بخیر درچنی الان آنها 40 سال درچ من نه آره تو خونده باشید
خیلی دخالت کنه زندگی ما همش دنبال درگستر سیما نام هدفش تنیوی کاره اصلا زنده حرف زنی نه شوخی باش حرف بزنی اصلا همیشه شوخی گره مثلا خواستیم ثابت کنه او روز شما او ویدیو نه و دوست قایم چی به ماجرا چه نشون مشابه مثلا مو مشا با هم بگویم یا کلان کار مو بشه شده طلاق یعنی چه سودی سی اسمایل داره میز دشمنی گذاشتم باش نه اسمایل ولی نه سیتینو با من رفتار کنیم مشت چی خواهم بیفتم به سر با هم با حاضر حرف بزنم یا بود اگر حاضر اسمایل با هم خوبه باید با حاضر حرف بزنم که اسمایل بگو و دخواه متون زنده زنه غالي ما مروز بيتش ما شاء الله خوات له السنون حتى بلندلم بیشترشون موافق بینن که مشاد لا السنون چون واقعا روز رفتار مشاد دیگه بی گفته مشاد در که میخری که بخیلی اون باز زندگی کنی رفتارش مثل پدرشی و هم بخاطر میو تصمیم قطعی و بیچ وشت لا السنون ولی بازم و بسمو فکرم که گفتم گناه دارم چی گفتم بخشمش مشادم واقعا اون روز حق داشته باید میتونم رفتار کنی من به دستش ناراحت تا بیرم ولی فقط به خاطری به مشاد گفتم میخوام اطلاع بسونم خواستم بترسونمش چه یه بار ایتون رفتار نکنی مثلا مگه هر موقع بازی نه ایتون رفتار کنم زینب با این خوبه با این قشنگ آسا زندگی کنی و بینندگان این روشن داشت به این موقعیت چی مشا با هم باید بریم و همش راز پدال صحبتی کردیم داشت تو استفاده چی چون این موقعیت اما بین و مشا در اما بین زن مشاد کنیم یعنی هم دنبال فرصت بی من هم نخواستم موشن و هدفش برسیم بخاطر میگه گفتم هرچی بود مشاد بازم دلی صافی خوبه الان ما فقط باید تلاش کنیم توی خونه و دستش چشمی قشنگ درستش کنیم ما یه ما خوبه بیشتر فرصت نداریم به دنیا را باید یه جای خوبی بود نرام بکنیم چرا گاز بیامونی رو؟ بازا کنی باشه گایتت یعنی مشکن چی؟ روغن روی باشتن Allez, on va voir, ça c'est
ها؟ خبر کنیسش چیزی رو بیار ببینید
من غذا بخور. ممنون. بخور. زینه میگوید. من جالس نه. نبرد. من لباس من دارم. وا با؟ برونه با خونه مادری قدیمی تو. خود من خواهم؟ برشتی وسیعت زن بیام با. روشن نجره نرنه ها؟ بگم پدر نجره نرنه چه راست کن رو مشکل نه واده. حسن خوبی؟ سلامتی؟ ممنون خوبی؟ حال خوبه سلامتی بهتری؟ سلامت واده آشی و بیمارستان بیدی مریض بیدی حالا چند حالم باید بی؟ اتنو بیمارستان لباسی داشته آنسی راحتی ندنده خیلی نزدیم خیلی ناراحت آنسی واده الان خوب بهتری بسر خوبه؟ ها خلاص اگه بچه خوبه این لباس لوردی سیما؟ سیزن خیشو اصلا نیاز به لباس ندارم خیلی ممنون باشو سیزه؟ فکرم با مرشاد با هم آشتی کردیم ولی خب الان هم ویدا قول دیم که در هر سه ویدا بود گوش بدیم مرشاد میگه اصلا در با اصلا در اعتبار نبود میره نه باید خوبی الان خیلی واسه همه قبول کنم من خیلی وقت نمیدم نمیدم دنیا زامنی نه لباسا کم بردانی خام نه بیا بیارشون خب خیلی دان دفتم نبین یا مهیره را نظام تو نیونی خازن دیتا کار ولی لباس همه قبول بیا بیارشون خب این بیانه با عنوان برادری باید قبولی کنم ولی مشکل نداره مثلا سی راحتی خود دوست ندارم زندگی تیم بهش خراب کنم لا چه بهتر بیم
خیلی هم خوشحالم می اومدم. من خیلی ممنون با لباس سر ولی نیاز به زحمت داری نبین. نه خواهش اصلا چه ادگم بیمارستان بیرون؟ ها؟ پرسه ای که نه این ناراحت های آنسید نام بهته بسر خوبه؟ آنکه خوبه فقط یه چند درد و چمده داشتم دستون را فجرا که خوبه خواه شد چه به سلامت دنیا یادی خیلی ممنون هوای لباسه پوش های استوری یادی آزنر؟ هوای لباسه پوش های استوری تا میاد یا؟ لباس نه بعدا پوشم شد نه بیست پوش های استوری هم مثل نسید خوبه هم شاید هر کسی دوم تو باید بچه کنسید بعد من پوشم شو الان؟ من این سود خوبه هستن الان به خاطر این دفعه پوش رو چه اصراری کنی میشه در را وسیلش خونه اوشن زن کنی بیاره دستی میشه میتا واسیم خوبه دند دا آبادی اصلا هستی سلامتی نشاد کنی آقا خونه زده خانم لباسش بیاره بینم اندازم بریم بزر قشنگه ماهی چه قشنگه؟ خیلی ممنون پسنده شو قشنگه ماهی چه لباسه ماهی چه والا خوبه دوستن خیلی ممنون قشنگه هم تو اندازه مدونستی چنش گم قیشه سنه همین قیخه مگه نه کنم دا قیخه می مرگه هایی؟ نون ندستن خیلی ممنون نگستن پس چی؟ تو سفینه چی؟ جست نویدی؟ نه سی سپا؟ استانا دو روز به بچه رو نرفتم زندون نه والا سه مستند سال بشتم رفسیانه را دو روز هم بیمارستان بیرون ها سیگان صبح زی پیام سی گه نمان بزندون نمان به تو تا توقیفی کنی فلان با امان فلان باید پرسم عوض کنم سنا کنم باید دیگه باید شهر ساعت بگم باید اشتراک درستی بود نشاد دیگه چه نشاد نشاده میگه برو دوباره چه ببر نزنه سید دوباره سید بر نرفتم نون والا من ناراحت بس چه زندون سی بس سعی ناده بیشتر حالا برام زندون یعنی هم تو من توقیفی کنه کلام پیدم شی کنه نه ایران ولی ان شاء الله چه کنم ان شاء الله با روشن صحبت کن درست کن با خط نمیزنم نه خواهش تو بینی ها پجاس نودی جات جد سی خونه ها نه آنی خیلی فیش کنی راستی سنا به مرشاد گفتم اصلا خوش استاد بیتون سفرش کنم یه حق به اسم سنا بیاری میتونم بیاری و دستانه که جو پیانو میخوام ببینید پیل استاد چندی چند از اینی بری آدونا خیلی جونی مشاخش هم زیاد میتره این کنی میشه خوش منحرفی خوش واقع درست کنی طوری نیستم تا مشاخ خوش یک کاش من بقیتش دوست نام زنده ایشاد دخالت کنم از این انتخاب کنم امیدوارم که پای هم پیرو کنی دونا به عنوان که مچه زیری بگی ولی مرشا یه طور ده برداشت درسته حقی دمش خب کاری نه تمام برم ببره آه سلامت ممنون بابا لباسن اون موضوع خود بود و فکر خود بود من مشکلی هم پیش اومد زنگ بزنم من که میتی کنم باش دست خداحافظ سلامت کجا یعنی مشاهد سنی که عجب بفهم اصلا لباس دامو نه شاید چی بگو
نه اصلا به فکر نکردم بی. خواهم خواستم لباس بسونم ولی پیل نداشتم. لا تو مشاد کن. الان مثلا مشاد فکر کنی. اگه مثلا سیستم ازیر رفتم بعد حسنم ازیرو. فکر کنم مثلا مثلا گفتم بیام. آقا دوست باش بیخود. باش. شاد نوم خدا دیرو نکنه خش پدرش دوباره در جیرو بیرونه زینب آفتابی رو بی تو آفتابی رو بی آفتابی رو بی تو بالا ها دوباره آفتابی رو بی ها براستی نیا شبه یا کن شهر رو دنبال تنوم تو کنی بیان نیسته ها سکن او دفعه او ببی به پلیس نگفتم من زنگ بزنم میفهمی؟ سکو تو با عنوان آدم ربایی من بردی دزی خوشی خفن پی خوشی بکشی سه سالم زن خوشی به مردم بهتر بی؟ سیم بهتر بی نه؟ سیت بهتر بی چقدر چی سیت بهتر بی؟ سیم بهتر بی سیم بهتر بی سکن یه کم حیا که بزر فکر نگه اگر حیایی بهتر نیچیدم خیران خفت چیدم فهمیسی خفت چیدم بی خفت چیدم این چهارروز که بی؟ و تیز رفی نار تو 4 روز مرخصی بیشتر داشتی و تیز رفی نار کنم ایگو من 4 روز مرخصی بیشتر داشتی یعنی تو نارسی بیمارستان بیرون بیمارستان چی شدی؟ بیمارستان چی باید شدی؟ سیت بگم نه بعد مست بدونی میخوام براز بیرون برازیل راست اگه تا زنگ بزنم پلیس تا بیای زنگ بزنی چی من خمیرم و صابیرم و تو چه اصلا برام سعی کن ما باید رضایت کلی بهم تا تو داخل زندان آزاده بود یعنی اینم سعی کن اینم من دل باید بمونه این بچه باید داخل زندان به دنیا بیاد فهمیدی باید داخل زندان به دنیا بیاد الان خواهد سکنی الان خواهم زنگم پلیس بیاد ما الان یه 3 روز 4 روز ما یام دم این هونه تا این هونه 20 سال خود تا یه زیده ای الو جناب سرگرد خوبی؟ جناب سرگرد او فراری که گفتم داخل زندان بی مرخصی اوورد الان داخل غیبته الان دم خونشون بی زحمت این نیرو بفرست بیاد زینب سمپور زی بیا خداحافظ الان ما این شینام تا نیرو بیا منم بچه حقی ما شم نیستم سیکو ما حیات چردم بچه ایمو بی اگر هم به خاطر همون مرشاد تی کارم مشدی مخواستم صبح رم زندو تو به خاطر همون مرشاد تی کارم مشدی چه خبره؟ اشکانه تو نبی رام بیو کار داشتم تو کجا گردی؟ رام بیو با اصلا یه 4 روز تو کنی
این 4 روز تو کو بیری من نرفتی به سه تا بیاری هیچ کلو دارم نمی باید صحبت کنم این 4 روز تو کو بیری تیزه تو کو بیری 4 روز ها یعنی یعنی 4 روز تو کو بیری مکو چند داری؟ تو کو بیری انا بی کو زینب بیرون زینب بیرون زینب کو بی نه بیمارستان تو زینب بیمارستان بی ها. پس تو دویش زری خانم بردی خودت بره بیمارستان تا زینب نه نه سه چی خرف خود روی از زری خانم توش خواست بره کلو نه بخوام تو دو بود مرشاد بفهم منظری خانم را بیت زینب ملاقاتش یعنی دمار تدرارم فهمیدی دمار تدرارم الان زنگ زیان پلیس بیاد زینب بجوره بوره نه زینب سو خوشی راه دی خود نه باید بیا بوارش چون که ما خب یه خواستم وسیله جنگ برام ما یه 3 روز ایان دم ای هونه ایران هونه قلته بگو خب الان چگو بیمارستان بی هم باور نگیرم یه خدا میدونه فلوری و میره بی کد دنبال وکیلی گشت دنبال چی گشت جو الان هم باید واسم ایره تا نیرو بیای زنگ زیام جناب سرگرد تا نیرو بفرستی بیا اینه بر داخل زندان تا ما درون فاش کنیم انشالله فکر می‌کنم با دست پلیس قانون فرار چه می‌گیرم زینب خوش بگو، زینب. تا اعتراف نکنیم منم هم دست چیلیه مرزا تعلیم الانم باب داخل زندان هم باید بچه به دنیا بیاد فهمیدی؟ اصلا اعتراف هم داخل زندان باید بچه به دنیا بیاد اعتراف بگو هم دستم چی بیده من اطرافم باید بگیم شما روزا تعلیم باید اون اطراف اول روزا هم تا اعتراف کنیم نه اول باید اعتراف بکنیم تا روزا تعلیم بگه هم دستم چی بیه بسیار ویدیو قبلا شوشتم که بخوام مادام تنظیم ما همه الان که تکی دارم همه الان دارم که تکی دارم یعنی من دارم که تکی دارم کسی آدم رو بایی کنه نه عملیه دوره چنا میخواد تو طرف دیدن بکنی بس میخواد تو سرا میخواد طرف دیگه کنی کار خوبی چه پدرت آدم رو بایی چه به داخل سیاست خدای مستر با ها؟ من با تحتش شکل یه بار در درد دیگه دوی تکی گرام خب زینب یعنی تو فراموشش کردن نه زینب نی بتمجیر اینو بشی اینو تا پلیس بشی بشی تا پلیس بیا کمک خوشی راه بشی تا پلیس بیا یعنی نه کودک باید که تو تحتش چه باید بشین تا پلیس بیا زینب وی تا با داخل چرا کام خودونم سادی هستی دیدی بود ما تا باید ولی سبب کلو داخل چرا ده فدی به ماجرا نبریش شیرانتری خوش نیرو داره خوش نیرو نیرو داره، فسی هایی خوب اگر که بخواستی بردیش الان این 2 روزی بردیش دیگه بیمارستان 4 روز الان ما غیبته دیگه داخل زندان داخل این بیمارستان داخل بیمارستان یه زنگ بزنی یه بدونم سرگرد بگفت داخل بیمارستان مشکل داره چرا در زمان بچهش مشکل داره خوش مشکل داره چرا در زمان بیه در جان نبیه بیه دروی کنه نبیه این ماشین ما انگار دیگه نیرو من ده با سالم به اون سادی میدادم باشه الله بدونم سکا خوبی؟ سلام سکا خانم خوبی؟ سلامتی؟ خانم زن تینه بگیرش؟ ما زنگ زیام بگیرش ساعت کزنم که زنخ نیت فراق کنه عملی سکا مشاد برو گوشه وایس برو گوش خودم برو گوشه وایس آخرش برینش خوب برو گوشه وایس برنده یه بابر داخل زندان دستش منه الان تو سعی از آن باید چه کاری دستش تو زینمی اینه یه زمان زنت بی تا دو زخم کمان نیست ما دست زنگ زنگ داخل بیمارستان به حکم راه موبی خب ایگان زنگ زنگ بدونستم بیمارستانم سرکار خانم سرکار الان یه 4 روز داخل غیبته مشکاتی 4 روز نیست 2 روزه ما باید رضا دادم جناب سرگرد در جریان هست روزه اول این خانم مرخصی اضافه شد مرخصی اضافه نجو مرخصی مرخصی اضافه اضافه من رفتم سر پروندهش این ما داخل پاس نکنه زنگ زنگ ما جبره باید یه روزم فرصتش میام دستمندش بده دستم بده بریش نه سن کنه ایلا تئوری میشه الان من 2 روز مرخصی دیمش بی ان شاء الله مخمن باید رفتم برای باب داخل زندان تا اعتراف نکنی زینب این بچه داخل زندان به دنیا بیاد 10 سالش هم بکنه تا اعتراف نکنیم مرزا تعلیم اعتراف بگو هم دستت چی بیان تا ما جناب سرکار یا همون جناب سرگرد بگم چی بیان چی من خواستم بکشن همین بعد تو خودت اصلا آزاد کن اعتراف بکن خودت آزاد کن برو داخل زندان برو داخل برش سایکا برش نه یا سید هلا برا. تو تایم دوری یه بار فقط بخیر به زینت طرفداری بکنیم مشاد مدونم تو فقط یه بار طرفداری بکن نه الان زینی منی زینه الان بتم سیکو یه بار زنه دی بریتم مشان یادونی هر کاری چی بریتم مشان مقصد خطی مقصد چه خما هر کاری چی مقصد مقصد آقا مادر شما عاشق موبی ما سری می رفتن ساختمون هم به رضایت زری خانم خوش رضایت ما ساختمون زمینم خوام
خب یه بگفته آقا ما سهمیه میخوایم اسم پدری میخوام تا اسم پدریشو بدم شه کویدی نبره بود داخل سیاست ده دفعه اصلا دیش سیکو طبق قانون برای جلو طبق قانون برای جلو تا بیای ما سهمیه پدریشو بدیم قانون رنز دیگه الان ایده قرف تاوریم برای موبایل در قرف کن اصلا میخوام اصلا کار در قرف کن سکا اصلا کار ای سیلو نه تو باید بیا داخل تیم زندگی کنی نیام اینجا نیام تو دزچی رشته زینبی زنی اینه به داخل نه مثلا دونی اینه من داخل کام نیام اصلا برو تا بیام اینه من داخل شو این یا اساس اینی داخل بعد یه هونه منتظر تو نبینم دوباره بری ملاقات زینب این کشمت مرشاد بیا سیکون بتام صحبت کنم ویش بگو مرشد مرشاد انا فراموش کنی سیکون ویش این آخر یه بار دارم یه بار سیک فهمیدی؟ ما پدرتنم زینبم عروسم وقتی به ایسا وفا من بیا بروچه من با داخل بیز داخل سیاچار ای خواست بکشم تو دونی اگر یه روز من پیدا نیکردی ای خواست من بکشم بون داخل رو خونه این نقشنه داشته که من بون داخل رو خونه بازن شانس هم گوش تو پیدا کرد فهمیدی؟ من یعنی خمم تو میسوسی سی زینب به خاطر او بچهش به خاطر خودت میسوسی سی بالاخره عروسمه ولی کاری که زینب چی کار خوبی نشه درست من روتون پیدا کردم و من نیستم تردید نکردم زینب بس داخل زندان یعنی من مثل کن اگر بخواستم نقشه برای این ترسم به قرآن زینب حتی پاش به دادگاه نرسید یه زوی تنم پیدا کردم مثلا گفتم زینب نمونی زینب قاطی زینب نیکردم لطفاً این چند روز زینب داخل زندانه دقیقا به خاطر ما به خاطر به داخل شکرشتی گذشت کن بار آخرت بود طرفداری داری بار آخرت فهمیدی تو دیگه حق نداری که با زینب زندگی بکنی حق نداری تا زینب اعتراف نکنه تا به سزای اعمالش نرسه مرزاتش باید اعتراف بکنه بگه او 2 نفر چی بیان او 12 نفر چی بیان که با موتور سوری اومدی این همش اعتراف بکنه تا ما رضایتش بدم 12 نفر با موتور کو بی موتور زینب اصلا شاد زینب خوش نیترست یه نفر 2 نفرن چی به من نیچردن بالا 4-5 نفر آدم داره خب آدم رو بایی بکنه و این کاره ما همین الان داره میترسم همین الان شوهر خوب ندارم روزل خیلی احتیاطی کنم بگو خب که مثلا یه بارده بلا سلام نیایی بالاخره خوش داخل زندانه ولی آدمش آزاده دارم ایترسام فقط زینب اعتراف بکنه بگه آقا چی بیان تا رضایتش بدم آقا اصلا می اعتراف چی که ما آدم خریام بود خیلی آدم خریام و مخ اس داره اما اس نه الا اصلا هر داخل جایی که آدم وحشیه آدم خطرناک چی آدم بود خیلی هر جا بود رو قانون میتونه فرار بکنه هر آدمی بیه عبدالمالک ریچی این قریبی من آسمون جلوفتنش این افراد زینب خود سر زمینه اسمشونه برید اعتراف کنه ذاتی دی اگر زینب اعتراف بکنه بگو او چند نفر چه بام بیان هم دستم بیان بگو چی بیده من هم رضایت زینب میدم هم بیا همین زندگیش بکنه ولی تو دیگه حق نداری که با زینب خوش دیدم اصلا بعدش چه؟ نه بعد مثلا تو عامل پیدا کنی بعد میرم با دراز سرگود رولا صحبتی کنم با میرم دادگاه هم شکایتی کنم پیداش کنم باش پیداش کنم رو همون فیلم پیداش کنم من چی بیام باش ما را داخل سکالی براز نه اعتراف فقط زینب اعتراف بکنه خواستی برای باش صحبت بکنی مشکل نداره یه بار 2 بار چه برای فقط به خاطر یه اینام برای که برای به زینب بگو اعتراف بکن موقع این هم دسته چی بیاد ما رفتم ما برای خود وسیله بسنم سیدر خانم میگه سیشون تنشون درست کنیم من خود وسیله بسنم هم داره گلف کو بیو ناراحت چند نگو ما رفتم آقا از این زینه اعتراف میکنید سه سوری دار زینه که اعتراف میکنید آقا الان اوشن جیگو اعتراف کنی اما رضا نه والا سه اعتراف نکنی ولی عمه بیرم هلا نیخواستم هم دستن ملو برون 4 تا ایده نگیرم حالا تو مازیان خسته ولی مثلا یه اسم ناشناسی اسم قریبه که نشناسه بود داخل با اسم بول نام بوله دقیقا خش آزاد که خش آروم که
اصلا نوسیسی زینبیسی خیلی دست بازم حالا ما خستم از بس اتفاق جدید و بدبختی جدید و دست خوشنگ و زینب بود ما تا چه باید بدبختی بچشم آدم یه آقا لیمده خود دونی رن ولی میخوام رن شاید هم برند با دافور ساختم ولی خوام برن باز نه صحبت کامیلا انا برنش بازاشگاه و نه مستقیم با قانونشگاه برم داخل میشه ناطقه میمینی یا نه همی با صحبتی کنه و بیاردن با صحبتی کنی و من داخل میلا نگاهی برای بیرون یعنی بکنم از واقعا باید از این خسته بود مادرم باشن صحبت کنم با این صحبت کنم با این صحبت کنم تا یه روزادی دادگاه پاسکات موبی خلاصی چه مویزه Andra continua a falar sobre